سال 1357. تصور کنید یکی از قدرتمندترین مردان ایران هستید. صدها تانک، هزاران سرباز و پیشرفته ترین تجهیزات نظامی کشور زیر فرمان شماست. هر روز در جلسات محرمانه کنار شاه می نشینید. درباره سرنوشت یک کشور تصمیم می گیرید. نام شما برای خیلی مساوی قدرت است. هیچ کس حتی تصور نمی کند روزی این جایگاه از بین برود. اما فقط چند ماه بعد همه چیز فرو می ریزد. یکی از شما مقابل جوخه اعدام قرار می گیرد. یکی در خیابانهای اروپا ترور می شود. یکی مجبور به فرار و زندگی با هویت جدید می شود. و یکی تا آخر عمر با این سوال زندگی می کند که آیا تصمیماتش سرنوشت یک حکومت را تغییر داد یا نه. سوال اصلی اینجاست: چه اتفاقی افتاد که قدرتمندترین ژنرال‌های ارتش شاهنشاهی در کمتر از چند ماه همه چیز را از دست دادند؟ امروز قرار است سرنوشت 5 نفر از مهمترین فرماندهان نظامی دوران پهلوی را بررسی کنیم. مردانی که زمانی تصور می‌کردند شکست ناپذیرند. اما انقلاب 1357 مسیر زندگیشان را برای همیشه تغییر داد. و باور کنید سرنوشت نفر آخر از همه عجیب‌تر است. برای اینکه بفهمیم این سقوط چطور اتفاق افتاد باید کمی عقب‌تر برویم. در دهه 1350 ایران از نظر نظامی در یکی از قوی‌ترین دوره‌های تاریخ خود قرار داشت. ایران به سرعت در حال مدرنسازی بود. دولت میلیاردها دلار برای خرید تجهیزات نظامی هزینه می‌کرد. هواپیماهای جنگنده پیشرفته، تانک‌های مدرن و سامانه‌های دفاعی پیچیده وارد کشور می‌شد. ایران حتی در برخی تحلیل‌های نظامی غربی به عنوان یکی از قدرت‌های مهم منطقه شناخته می‌شد. اما پشت این تصویر قدرتمند یک واقعیت پنهان وجود داشت. ارتش هرچند قوی بود، اما در برابر یک بحران داخلی گسترده آماده نبود. ساختار آن بیشتر برای جنگ کلاسیک طراحی شده بود، نه مواجه با یک انقلاب اجتماعی. در همین زمان نارضایتی سیاسی و اقتصادی در جامعه رو به افزایش بود. اعتراضات ابتدا محدود بود، اما به تدریج گسترده تر شد و در نهایت به یک بحران سراسری تبدیل شد. وقتی انقلاب 1357 به اوج رسید، ارتش در یک موقعیت پیچیده قرار گرفت. از یک طرف وظیفه حفظ حکومت را داشت. از طرف دیگر بخشی از بدنه آن دچار تردید شده بود. فرماندهان ارتش در جلسات مختلف درباره نحوه برخورد با بحران اختلاف نظر داشتند. برخی معتقد بودند باید سرکوب شدید انجام شود. برخی دیگر هشدار می‌دادند که این کار می‌تواند کشور را وارد جنگ داخلی کند. این اختلافات تصمیم‌گیری را کند و پراکنده کرد. در نهایت ارتش وارد یک وضعیت نیمه فعال شد. نه کاملا درگیر، نه کاملا بی‌طرف. و همین بلا تکلیفی یکی از عوامل مهم در سقوط سریع ساختار شد. نخستین چهره این داستان نعمت‌الله نصیری هستش. اون یکی از نزدیکترین افراد به محمد رضا شاه بود و سالها ریاست ساواک را بر عهده داشت. ساواک یکی از مهمترین نهادهای امنیتی حکومت پهلوی بود و نقش آن در کنترل مخالفان سیاسی بسیار گسترده بود. به همین دلیل نصیری در نگاه بسیاری از مردم نماد قدرت امنیتی حکومت محسوب میشد. اما با افزایش بحران سیاسی او از سمت خود برکنار شد. این برکناری در واقع آغاز سقوط او بود. مدتی بعد بازداشت شد و در زندان باقی ماند. پس از پیروزی انقلاب دادگاه‌های انقلابی تشکیل شدند.
پرونده اون یکی از اولین پرونده هایی بود که بررسی شد. اتهامات سنگینی علیه او مطرح شد و در نهایت حکم اعدام صادر شد و اجرا گردید. مردی که سالها در بالاترین سطح امنیتی کشور قرار داشت در مدت کوتاهی به یکی از نخستین مقامات اعدام تبدیل شد. دومین چهره غلامعلی اویسی هستش. اویسی یکی از فرماندهان برجسته ارتش بود و سالها در ساختار نظامی ایران نقش مهمی داشت. اون به دلیل سابقه نظامی و جایگاهش یکی از گزینه‌های مهم برای کنترل بحران‌های داخلی محسوب می‌شد. در روزهای اوج انقلاب نام او در بسیاری از تحلیل‌های سیاسی مطرح بود. اما پیش از سقوط کامل او ایران را ترک کرد. در نگاه اول این تصمیم به عنوان یک فرار سیاسی دیده می‌شد. اما واقعیت این بود که اون وارد مرحله جدیدی از زندگی شد که به مراتب پیچیده‌تر از گذشته بود. سالها بعد در خارج از ایران او هدف حمله مسلحانه قرار گرفت و کشته شد. این اتفاق نشان داد که فاصله جغرافیایی همیشه به معنای فاصله از پیامدهای سیاسی نیست. سومین شخصیت عباس قره‌باغی هستش. اون آخرین رئیس ستاد ارتش در دوران پهلوی بود. در روزهای بحرانی انقلاب اون در مرکز تصمیمگیری نظامی قرار داشت. یکی از مهمترین تصمیمات اون اعلام بی‌طرفی ارتش بود. این تصمیم هنوز هم یکی از بحث برانگیزترین لحظات تاریخ معاصر ایران هستش. برخی آن را اقدامی برای جلوگیری از خونریزی گسترده می‌دانند. برخی دیگر معتقدند این تصمیم عملاً مسیر سقوط حکومت را تسریع کرد. پس از انقلاب قره‌باغی از ایران خارج شد و به تبعید رفت. اون در سالهای بعد خاطرات خود را منتشر کرد و روایت خود را از آن روزها ارائه داد. تا پایان عمر نام او با یکی از مهمترین تصمیمات نظامی تاریخ ایران گره خورده و باقی خواهد ماند. اگه تا اینجا همراه بودی یعنی به تاریخ معاصر ایران علاقه داری. برای اینکه ویدیوهای بعدی رو از دست ندی حتما کانال رو سابسکرایب کن. چهارمین نفر حسین فردوس هستش. فردوس از کودکی با محمد رضا شاه آشنا بود و یکی از نزدیکترین افراد به اون محسوب میشد. اون در ساختارهای امنیتی و اطلاعاتی نقش کلیدی داشت و به بسیاری از اطلاعات حساس دسترسی داشت. پس از انقلاب مدتی بازداشت شد. بعدها روایت‌ها و خاطراتی از اون منتشر شد که بحث‌های زیادی ایجاد کرد. نقش اون در سالهای پایانی حکومت همچنان محل اختلاف نظر هستش. برخی اون رو فردی وفادار می‌دانند و برخی دیگر معتقدند اون در لحظات حساس نقش پیچیده‌تری داشته است. پنجمین بخش این روایت مربوط به مجموعه‌ای از فرماندهان ارتش است که سرنوشت یکسانی نداشتند. برخی پس از انقلاب اعدام شدند. برخی موفق به خروج از کشور شدند. برخی سالها در تبعید زندگی کردند و برخی در ساختارهای جدید باقی ماندند و حتی در جنگ ایران و عراق نقش ایفا کردند. این تفاوت سرنوشتشان را نشان می‌دهد که فروپاشی سیاسی همیشه یک مسیر واحد ندارد، بلکه ترکیبی از تصمیم‌ها، شرایط، ترس‌ها و انتخاب‌های لحظه‌ای هستش. در پایان یک سوال مهم باقی می‌ماند. به نظر شما کدوم یکی از این ژنرال‌ها عجیب‌ترین سرنوشت رو داشتند؟ نظر خودتون رو حتما توی کامنت ها بنویسید. اگه از این سبک ویدیوهای تاریخ معاصر خوشتون میاد لایک و سابسکرایب رو فراموش نکن.